خب بسیار عالی دوستان، میخوایم راجع به 3 تا کلمه کاربردی که بعضی وقتا اشتباه گرفته میشن با هم دیگه حرف بزنیم. for, since و ago. 3 تا کلمه خیلی شبیه همان تو کاربرد، ولی خب توی در واقع توی جمله وقتی میان ممکنه اشتباه گرفته بشن، ولی کاربردشون کلا فرق داره. معمولا برای حال کامل ازشون استفاده میکنیم. خب اولین قسمت و اولین کلمه for. به چه معنی؟ for به معنی برای مدت زمان خاصی. از for وقتی استفاده میکنیم که بخوایم بگیم یک کاری چه مدت طول کشیده است. فرمولش اینه که اول for رو میاری، بعدش هم مدت زمان رو میاری. مثلا for 2 hours یعنی به مدت 2 ساعت. for 3 days به مدت 3 روز. for 6 years به مدت 6 سال. مثال: من 5 سال اینجا زندگی میکنم. I have lived here for 5 years. حالا 20 تا مثال کار کنیم راجع به for. I have studied for 2 hours. من 2 ساعت درس خواندم. She has slept for 10 hours. او 10 ساعت خوابیده است. We have lived here for 5 years. ما 5 سال است اینجا زندگی میکنیم. He has worked for 3 days. او 3 روز کار کرده است. They have waited for an hour. آنها 1 ساعت منتظر ماندند. I have known him for 6 years. من 6 سال است او را میشناسم. She has been sick for a week. او 1 هفته مریض بوده است. We have played football for 2 hours. ما 2 ساعت فوتبال بازی کرده ایم. He has studied English for 4 months. او 4 ماه است انگلیسی میخواند یا خوانده است. They have stayed here for a month. آنها 1 ماه اینجا ماندند. I have worked for 10 years. من 10 سال کار کردم. She has watched TV for an hour. او 1 ساعت تلویزیون دیده است. ما 30 دقیقه صحبت کردیم. We have talked for 30 minutes. اگه دقت کنی بعد از for کلاً مدت زمان میاد. He has driven for 6 hours. او 6 ساعت رانندگی کرده است. They have lived in Tehran for a long time. آنها مدت زیادی در تهران زندگی کردند. I have waited for 20 minutes. من 20 دقیقه منتظر مانده‌ام. She has cooked for 2 hours. او 2 ساعت آشپزی کرده است. We have worked for 3 weeks. ما 3 هفته کار کرده ایم. He has exercised for an hour. او 1 ساعت ورزش کرده است. They have traveled for 5 days. آنها 5 روز سفر کردند. پس جمع‌بندیمون میشه چی؟ جمع‌بندیمون میشه این که بعد از for مدت زمان رو میاریم و توی حال کامل هم معمولاً کاربرد داره، نه همیشه. خب قسمت دوم since. کلمه since به معنی از و بعد از since نقطه شروع زمان میاد. از since زمانی استفاده میکنیم که شروع یک زمان مشخص باشد. پس since رو میاری بعد نقطه شروع زمان. مثلا since Monday از دوشنبه. نمیگیم from Monday. برای زمان از since استفاده میکنیم. since 9 o'clock از ساعت 9. since 2020 از سال 2020. since July از جولای. مثال کار کنیم. I have lived here since 2019. من از سال 2019 اینجا زندگی میکنم. ساختارها زمان حال کامل بچه‌ها. توی ترجمه شاید مشخص نباشه ولی ساختارها زمان حال کامل. She has worked here since Monday. او از دوشنبه اینجا کار میکند. We have studied since morning. ما از صبح درس خواندیم. He has been sick since yesterday. او از دیروز مریض است. They have waited since 9 o'clock. آنها از ساعت 9 منتظر بودند. I have known him since childhood. من از کودکی او را میشناسم. She has lived here since January. او از ژانویه اینجا زندگی می کند. We have played football since noon. ما از ظهر فوتبال بازی کرده ایم. He has worked here since 2022. او از سال 2022 اینجا کار می کند. They have stayed here since Friday. آنها از جمعه اینجا ماندند. I have studied English since last year. من از سال گذشته انگلیسی خواندم. She has slept since midnight. او از نیمه شب خوابیده است. We have talked since breakfast. ما از صبحانه صحبت کرده ایم. He has driven since morning. او از صبح رانندگی کرده است. They have lived here since childhood. آنها از کودکی اینجا زندگی می کنند. I have worked since 8. من از ساعت 8 کار کردم. She has cooked since noon. او از ظهر آشپزی کرده است. We have exercised since morning.
ما از صبح ورزش کرده ایم. He has studied since Saturday. او از شنبه درس خوانده است. They have traveled since last week. آنها از هفته قبل سفر کردند. خب میرسیم به قسمت سوم. کلمه سومی که باید یاد بگیریم ago. ago یعنی پیش یا قبل از الان. برای چیزی استفاده میشه که در گذشته اتفاق افتاده و تموم شده. فرمولش یه ago میاری بعد مدت زمان. مثلا 2 days ago یعنی 2 روز پیش. 10 minutes ago 10 دقیقه پیش. A year ago 1 سال پیش. و نکته که هست اینه که معمولا با گذشته ساده میاد، با سیمپل پست میاد کلمه ago. خب با حال کامل نمیاد، اشتباه نگیری. I saw him 2 days ago یعنی من 2 روز پیش اونو دیدم. She arrived 10 minutes ago او 10 دقیقه پیش رسید. We ate dinner an hour ago ما 1 ساعت پیش شام خوردیم. He left 3 weeks ago او 3 هفته پیش رفت. They moved here a year ago آنها 1 سال پیش به اینجا آمدند. خب I bought a car 2 months ago من 2 ماه پیش ماشین خریدم. She called me yesterday ago اشتباه دوستان، نباید بگیم، درستش اینه که she called me yesterday. اوکی؟ یعنی او دیروز به من زنگ زد. We met 5 years ago ما 5 سال پیش همدیگر را ملاقات کردیم. He started school 6 years ago او 6 سال پیش مدرسه را شروع کرد. They traveled a month ago آنها 1 ماه پیش سفر کردند. I finished my homework 2 hours ago من 2 ساعت پیش تکلیفم را تمام کردم. She washed the dishes 20 minutes ago او 20 دقیقه پیش ظرفها را شست. We watched a movie yesterday ما دیروز فیلم دیدیم. He opened the door a minute ago او 1 دقیقه پیش در باز کرد. They arrived 3 hours ago آنها 3 ساعت پیش رسیدند. I bought this phone last year من پارسال این گوشی را خریدم. She cleaned her room yesterday او دیروز اتاقش را تمیز کرد. We started class 2 hours ago ما 2 ساعت پیش کلاس را شروع کردیم. He sold his bike last month او ماه قبل دوچرخه‌اش را فروخت. They visited us a week ago آنها 1 هفته پیش به دیدن ما آمدند. پس ما for, since و ago رو یاد گرفتیم. خب یه تفاوت مهم. Rachel arrived in Brazil 3 days ago یعنی ریچل 3 روز پیش به برزیل رسید، ولی Rachel has been in Brazil for 3 days یعنی ریچل 3 روز است که در برزیل است. تفاوتی که وجود داره اینه که ago قبلش چی میاد؟ 3 days ago مدت زمان میاد و for هم مدت زمان میاد، ولی این گذشته ساده است یعنی سیمپل پسته، این حال کامله یا present perfect. حالا ازت میخوام ترجمه کنی برام. بگو که من 3 ساعت است منتظر هستم. چجوری میگی؟ فکر کن خودم جواب بهت میگم. آفرین، میگی I have waited for 3 hours. او از دوشنبه اینجا کار میکند. آفرین، میگی he has worked here since Monday. ما 2 سال است در این شهر زندگی میکنیم. آفرین، میگی we have lived here for 2 years. آنها 10 دقیقه پیش رسیدند. بگو، فکر کن. آفرین، میگی they arrived 10 minutes ago. من از سال 2020 انگلیسی میخونم. I have studied English since 2020. او 1 ساعت است آشپزی می کند. She has been cooking for an hour. یا میتونی از حال کامل هم استفاده کنی. She has cooked for an hour. من او را 5 سال است میشناسم. آفرین. I have known him for 5 years. ما 3 هفته پیش سفر کردیم. پیش داره، ببین پیش داره. We have traveled 3 weeks ago.
او از صبح درس خوانده است. He has studied since morning. آنها 2 ماه است اینجا هستند. They have been here for 2 months. من نیم ساعت است ورزش می کنم. I have exercised for half an hour. او 2 روز پیش ماشین خرید. He bought a car 2 days ago. ما از جمعه منتظر بوده ایم. We have waited since Friday. او 4 ساعت است رانندگی می کند. He has driven for 4 hours. آنها 1 سال پیش ازدواج کردند. زمان گذشته ساده باید بیاری. They got married 1 year ago. من از کودکی او را می شناسم. I have known him since childhood. او 10 دقیقه است خوابیده است. She has slept for 10 minutes. ما 1 ساعت پیش شام خوردیم. We had dinner an hour ago. آنها از ژانویه اینجا زندگی می کنند. They have lived here since January. من 3 هفته است انگلیسی تمرین می کنم. I have studied English for 3 weeks. خب بسیار عالی، اینم از مثال دوستان. امیدوارم این جلسه به دردتون خورده باشه. چندین بار ببینید. من شماره تماسمو میذارم برای علاقه‌مندان به کلاس‌های جمله سازی خودم. 0930 647 24 38 شماره تماس منه. میتونید توی واتساپ و سایر پیام رسان‌ها به من پیام بدید و بگید که میخوام توی کلاس‌ها شرکت کنم تا راهنماییتون کنم و استارت کار رو بزنیم. این ویدیو رو حداقل چندین بار ببینید و یادداشت برداری کنید، نکات رو تکرار کنید که قشنگ توی ذهنتون بمونه و بتونید ازش استفاده کنید برای جمله سازی. میبینمتون.